سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. ایران جان به عنوان کشوری بزرگ و تمدن‌ساز همواره مورد توجه مردم جهان بوده. از منابع غنی نفت و گاز و معادن و خاک حاصلخیز تا طبیعت متنوع و بسیار زیبا و مردمان میهمان نواز و فرهنگی کهن و غنی که به خاطر تنوع زیاد اقلیمی باعث پیدایش اقوام مختلفی در این سرزمین بی‌نظیر شد. اما در این میون یکی از مهمترین دارایی‌های با ارزش ایران تمدن‌ساز تاریخشه. تاریخی که قدمتی به بلندای عمر تمدن انسان بر روی این کره خاکی داره و من این بار برای شناخت بخشی از تاریخ وطن به استان قزوین سفر کردم. قزوین دیاری کهن در قلب ایرانه که سرشار از جاذبه‌های تاریخی، فرهنگی، طبیعی و مردمی داره. سرزمین و پایتخت صفویان که زمانی مهد هنر و معماری بود. شهری که میشه عظمت تاریخ کهنش رو در میون کوچه ها و خیابوناش حس کرد. شهری که میشه هنر و عرفان رو در عمارت‌ها و مساجد با شکوهش با همه وجود لمس کرد و شهری که شور و نشاط مردم خونگرمش در بازارهای پررنگ و نقشش جاریه. اینجا جاییه که تاریخ، طبیعت و تمدن دست در دست هم و تنیده در هم یکی از جذابترین استانهای ایران رو به وجود آوردن. قزوین بهشتی از فرهنگ، تاریخ و طبیعته که در هر قدمش هویتی از گذشته و شور زندگی نهفته. از قزوین به سرزمین دارالمؤمنین و دارالموحدین هم یاد میشه، چرا که مردمانی با ایمان، درستکار و اصیل در دامانش پرورش داده که تپش‌های تاریخش با خوشنویسی و نگارگری در هم آمیخته. قزوین یه شهر تاریخی و باستانی پر رمز و رازه که از زمانهای خیلی دور تا امروز نقش‌های مهمی توی تاریخ و فرهنگ ایران داشته. یونانی‌ها این شهر رو به اسم راژیا می‌شناختن و بعدها اروپایی‌ها قزوین رو به آرساس یا آرساسیا شناختن. اما اشکانیان قزوین رو به نام مؤسسش یعنی اردپا میشناختن و ساسانیان به قزوین کشوین میگفتن، یعنی جایی که نباید فراموش کرد. اما بسیاری از کارشناسان معتقدند که این نام برگرفته شده از کاسپیان یا کاسپیانه. کاسپیان ها یا کاسی ها یکی از اقوام کهن ایران جان بودند که در حاشیه دریای کاسپیان سکونت داشتند و نام خودشون رو به این دریا دادن. در حقیقت نام دریای خزر به اشتباه خزر گفته میشه و نام این دریای زیبای شمال کشورمون کاسپیانه. هرودوت تاریخ‌نگار مشهور یونانی از ساکنان قزوین به این نام یاد کرده و برخی از محققان هم بر این باورن که نام قزوین از واژه کاسپیان گرفته شده و نشون دهنده تأثیرات فرهنگی و جغرافیایی این قوم بر این منطقه است. بعد از ورود دین مبین اسلام به قزوین لقب باب‌الجنت داده شد و روی سکه های زمان پادشاهی شاه اسماعیل دوم هم نام دارالموحدین حک شد. قزوین در دوران خلیفه سوم به طور کامل به دست مسلمین فتح شد. با فتح قزوین بسیاری از صحابه و تابعین پیامبر اکرم و خاندانهای سرشناس عرب به قزوین مهاجرت کردند و به گسترش و نشر اسلام کوشیدند. قرنها بعد از میون این خاندان مشاهیری چون عبید زاکانی و حمدالله مصطفی برخاستند که هر یک مایه مباهات و فخر این شهر تاریخی شدند.
قزوین تا قرن ششم هجری یکی از مراکز مهم علمی و فرهنگی کشور و خاستگاه دانشمندان، محدثین، فقها، فلاسفه، ادبا، عرفا و صوفیان متعددی بود که هر یک به نوبه خود با تألیف آثار ارزشمند خدمات مهمی به فرهنگ و تمدن اسلامی انجام دادند. امام ابوالقاسم رافعی، مورخ و قزوین شناس مشهور قرن ششم و هفتم هجری، در اثر ارزشمند خود به نام التدوین فی ذکر اهل العلم در قزوین به دانشمندان قزوین و آثارشون به خوبی اشاره کرده. در زمان صفویه قزوین به عنوان پایتخت ایران انتخاب شد و به دارالسلطنه معروف شد. این شهر در مسیر کاروان‌های تجاری قرار داشت و همزمان مرکز تبادل فرهنگ و اقتصاد بود. قزوین شهریه که هر کوچش داستانی ناگفته از تاریخ ایران داره و هنوز هم به عنوان یکی از نمادهای فرهنگی و تاریخی اصیل ایرانی در قلب کشور می‌درخشه. این شهر نه تنها یک مکان جغرافیایی بلکه نمادی از هویت ملی و فرهنگ ایرانیه که در برابر طوفان‌های تاریخی و تجاوز گسترده به خاک پاک ایران جان همچون سرب ایرانی ایستادگی و مقاومت کرد. شاید وقتی از پایتخت ایران باشکوهمون صحبتی به میون میاد در ذهن خیلیا نام تهران، همدان، اصفهان و شیراز زنده میشه. اما قزوین یکی از مهمترین پایتخت‌های تاریخ ایران بوده. پایتختی که 57 سال در عصر صفویان بسیار باشکوه و پر از اتفاقات مهم تاریخی بوده. در زمان شاه طهماسب صفوی این شهر به نقطه عطفی در تاریخ ایران تبدیل شد. شاه طهماسب به خاطر تهدیدات مکرر عثمانی‌ها از غرب و ازبک‌ها از شرق و همچنین شیوع بیماری طاعون که در تبریز بسیار هم رواج داشته و اونها رو بسیار آسیب پذیر کرده بوده، تصمیم گرفتش که پایتخت ایران رو از تبریز به قزوین منتقل بکنه. از اون زمان به بعد قزوین دیگه فقط یک شهر معمولی نبود، بلکه تبدیل شد به مرکز تجمع دولتمردان، علما و هنرمندان. این تصمیم باعث شد قزوین قلب سیاسی، فرهنگی و اقتصادی کشور بشه. در این دوران قزوین محلی برای رشد هنر معماری و شهرسازی شد. نخستین خیابون ایرانی، چهارباغ‌ها، میدان‌ها و کاخ‌ها و سایر عناصر معماری که بعدها به الگویی برای شهرسازی در سراسر ایران تبدیل شد، از قزوین آغاز شدند. وای چقدر زیبا و بی‌نظیره! این سردر واقعا یه سردر هنرمندانه و بسیار باشکوهه. نگاه کنید کاشیکاریاش و این مقرنسه و گچبری‌ها چقدر بی‌نظیرن. سردر عالیقاپوی قزوین ورودی اصلی مجموعه دولتخانه صفوی محسوب میشه که به عنوان نمادی از قدرت و شکوه حکومت صفوی ساخته شده. این سردر نخستین ورودی با شکوه بنا محسوب میشه، جایی که مقامات و میهمانان ویژه به ارگ سلطنتی رفت و آمد میکردن. ساخت این بنا در زمان شاه طهماسب صفوی شروع شد و بعدها در دوره شاه عباس اول تغییراتی روی اون انجام شد تا به شکل زیبای امروزیش رسیده. این سردر 17 متری تنها دروازه باقی مونده از 7 ورودی ارگ سلطنتیه که به میدون اصلی قزوین باز می شده. سردر عالیقاپو با کاشیکاری‌های معرق، خطوط اسلیمی و کتیبه‌ای به خط علیرضا عباسی، هنرمند بزرگ ایران، تزیین شده که زیبایی خاصی به این بنا بخشیده. علیرضا عباسی تا پایان عمر در زمره مقربان و ندیمان مخصوص شاه عباس بود. گفته میشه محبت و علاقه شاه عباس به این مرد هنرمند اونقدر زیاد بوده که گاهی پهلوی او مینشست و شمعی به دست میگرفت تا علیرضا در روشنایی شمع خوشنویسی کنه.
دولتخانه صفوی در قزوین یکی از مهمترین مجموعه‌های حکومتی دوران صفوی به شمار میاد که به دستور شاه طهماسب اول در نیمه قرن دهم هجری قمری ساخته شد. این مجموعه که برای تقویت دیپلماسی و نمایش اقتدار صفویان طرح‌ریزی شده بود، به عنوان مقر حکومتی و مرکز اداری استفاده می‌شد و شامل کاخ‌ها، عمارت‌ها و باغ‌های وسیع ایرانی بود. دولتخانه نه تنها محل تصمیم گیری های سیاسی و اجرایی بود، بلکه به عنوان محل اقامت شاه و خانواده سلطنتی هم محسوب می شد. در این عمارت‌ها سفرا و میهمانان بلندپایه خارجی هم پذیرایی می شدند. معماری و تزئینات دولتخانه صفوی نمایانگر اوج هنر و فرهنگ ایرانی در اون زمان بود و به ترویج سبک باغسازی و معماری ایرانی کمک کرد. این مجموعه در باغی 7 هکتاری بنا شد، اما شوربختانه امروز فقط چند بنای تاریخی مثل سردر عالیقاپو و عمارت کلاهفرنگی یا همون 40 ستون باقی موندن.